که قومات جور و صحتمند و سلامت باشین در هر جایی که هستین. بله باشیم خنده باشه و تشکری منم از تمام دوستا که ما را همیشه سپورت کرده و قدی نیازمندای قوم استاد هستن. قوما دوستامو آمادیم در پیش یکی از دیگه برارای خو که اینا از گذشته چند دیر میشه که اینا گشته نمیتونه و کارگری خانه هم خودگون از اینا بوده که یعنی از گذشته چند ماه کسی اینا کار نمیتونه دیگه از خودگون چی پرسان مونیم. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستین؟ بخیرین؟ جاشم جوره؟ خوبین بخیرین. شکر زنده باشین. خب کاکای گفتم میدونین که کی شما چیز حادثه شده که شما کسی یالی بله از تیاق را میگردین؟ کاکای ما 6 ماه پیش کار ولدینگ میکردم از ولی چپ پریدم. خب پایم شد میده دیگه اینه تر خاک نیم بعدی خوب شده اینا خود به خود مردو سوجی میگرفته مردو سوجی میلانه نه دیگه خب. رفتیم دکتر میگه که 3 رگ بند شده شما باید ابریشن شنید. خب اپریشن در کجا گفته باید شونه؟ همین جواب این؟ در هر استال همین جموش نه؟ گفتم موشه در بلی 12 لک 13 لک روپی خرچه داره. خب کدام کارگری دیگه در این خانه نداره؟ نه کاکای دیگه هیچ کارگر ندارم. یک اون بچه مونده بیخته که او بیچاره هم چی کمر نمیکله یک دونه سیاساره که او مورد کارمونه در او نان خشک خانه نمیشه. خب برار شم در کجا هستن؟ برار میگی نه ما برار ندارم کاکای تنهایم بخدا. خب پیش کدام دکتر رفتین؟ دکتر چی میگه نه رفتن تو چی نسخه دور باید کی فره باید خلطه در کدام اسپتال رفتین شما؟ هارد اسپتال رفتین. چند دیر میشه دیگه دکتر ایج نرفتین شما؟ تقریبا یک ماه میشه ما دیگه دکتر نرفتم. از یک پیسه نداشتم دیگه دقیقا این نان خوش شده و سومن دادم خودم امو تمانتین دکتر نرفتم. خب بسیار خوب. چند نفر آیال هستن در خانه؟ 9 نفر آیال هستن. خب گفتین که دیگه کارگر خانه هم ندارین؟ دیگه کارگرم ندارم در خانه. خب ما از شما گزارش مونه که کمک کنین تا که کاکای پسکی سر پای خسته چون 9 نفر خانه آیال دارن اینا باید خانه سنبال کده بیتنه دیگه کوشش کنین که قچ کمک کنین تا که اینا سر پای خسته چون و دوباره سری فامیل و زندگی پس باید خودگون شما از قوما چیز درخواست دارین کاکای؟ ما خود از قوما سلامتی خود قوما را همون قومایی که کمک مونه بخش مردم بخش نیازمند ما سلامتی جانجوری هم زور میخوایم بعد از او اگر بخشی از ما به هر رایی که کمک کنن بخشی از ما موشه چون ما 9 سر آیال داریم خود من نمکلش دمالی. خب بسیار خوب انشالله مو بله از این ویدیو کسته نمبر میزنی قوما شما کسته که خودی کاکای رابطه کده میتنین و هر رقم کمک که شما داشته باشین بلده خودی کاکای رسنده میتنین دیگه دعا گوستم که همیشه جور و صحتمند و سلامت باشین و سلام خدا حافظ شم.